اینجا یکی از بزرگترین نمایشگاه ماشین لوکس توی آلمانه که صاحبش یه ایرانیه. درست شنیدید. توی 6 ماهگی به آلمان اومده و باباش خلبان جت بوده، مامانش هم کارمند بانک بوده و وقتی که این خانواده میان به آلمان تمام مدرک و چیزایی که داشتن از بین میره و مجبور میشن که از صفر شروع کنن. و هر چیزی که اینجا دارید میبینید، یعنی این فروشگاه به این بزرگی رو همه رو اینا از صفر شروع کردن و ساختنش الان جزو یکی از بزرگترین نمایشگاه توی آلمان هستن. و بله اینم شما و اینم نمایشگاه دوست خوبم امید. بریم که ببینیم که امید هستش، سلامش بکنیم و بریم برای ضبط ویدیو. لیتس گو. سلام علیکم آقا امید گل، خوش اومدی به نمایشگاه. قربونت برم. خوبی؟ از یه بغل بده. یه بغل بده. خوش اومدی. قربونت برم. عزیز دلم. امید جان ببین من راجع به تو توضیح دارم. بچه‌ها امید از 6 ماهگی تو آلمان بوده. امید تا الان چه کارهایی تو زندگیت انجام میدی؟ ببین من که نکردیم. من با هر کاری که کردم یه انگشت میارم بالا. اوکی. اولش چی بود؟ خب یعنی از موقعی که تو 14 15 سالگی روزنامه پخش کردم. درسته؟ بعد دیویدی کپی می‌کردم واسه هم کلاسیام پول در می آوردم. CD کپی CD پاسو رنگ نبوده. نه دیگه سیاه موزیک و اینا دیگه کپی می‌کردیم. تفاوت تو من میدونی چیه؟ ما تو ایران CD پاسور بعد پخش می‌کردیم. اینجا تو اینا رو نکشیدی. بعد دیگه تو سن 16 سالگی رفتم توی کاپی شاپ، یعنی دستگاه کافی شاپ 3 تا کار. بعد زنگ تو کال سنتر کار کردم. تو کال سنتر تلفنی که مثلا به این ور اون ور بعد زنگ بزنی و اینا. بعد کار نگهبانی انجام میدادم، مثلا واسه ساعتی 6 7 یورو، یعنی پولی که پناهنده‌های امروز حاضر نیستن کار بکنن. واقعا حاضر نیستن کار کنن. ما اون موقع کار می‌کردیم، شب تا صبح نگهبانی و اینا. همین دیگه همه این کارا، یعنی دست به همه کار زدیم. الان یه سوال ازت دارم. این نمایشگاهی که تو اینجا داری قیمتش چقدره؟ همه ماشینا با هم. همه ماشینا با هم 50 میلیون یورو. 50 میلیون چیزی نیست. چیزی نیست. همون 50 میلیون تومان دیگه ها. امید جان اینجا رو نگاه کن. ببین 50 میلیون هزینه ماشینا تو پروفیت من در ساعتی 500. اینجا رو ببین. بیا. دیدم اینو تو ویدیو ایران دیدم این همسترها میزنن روش، درسته؟ آره دیگه چی فکر کردی؟ 50 میلیون. ببین نمایشگاهی که بخرم هیچ یه موتوری چیزی ساختی که واسه انگوش بده. میتونم باید حساب کنم؟ بیت کوین 100 میدم. امید جان نمایشگاه خیلی خفنه. ببین قابل نداره. پشمام لامبورگینی فراری. بعد بچه‌ها از بس ماشینای خفن داره، مثلا آدم میاد کنار لامبورگینی احساس میکنه اومده کنار یه پژو 405 پیکان پراید. آفرین. مثلا براش اینجوری حس میشه. ببین چون مثلا نگاه کن یه ماشین داره اینجا استون مارتین اگه اشتباه نکنم. درسته؟ استون مارتین ولکوری 1 از 150 تا تو دنیا. یکم آرومتر بگو من نفهمیدم. استون مارتین ولکوری آره از این 150 تا بیشتر ساخته نشده. از این 150 تا تو دنیا بیشتر ساخته نشده و یکیشو امید داره. بله. از این چی؟ پاگانی. این پاگانی 40 تا بیشتر نیستن تو دنیا. پاگانی هوایرا رودستر الان 6 میلیون یورو. امید یه ثانیه وایسا. من میخوام تکرار کنم. میخوام مرور کنم. خب من الان نفهمیدم. من خیلی سریع میگم. نه تو سریع نمیگی. برای مغز من یه ذره سریع. از این پاگانی 40 تا دونه تو دنیا هست، تو کل دنیا یه دونه‌شو امید داره. از این آستون مارتین 150 تا هست، یه دونه‌شو امید داره. از این چیه؟ از این 75 تا ساخته شده ولی یکیش آتیش گرفته سوخته، 74 تا مونده. ما هم دوره یه دونه‌شو داریم. یه دونه‌ش هم تو داری. آره. 1 از 74. دیوارات گرونه، خواستم سرم بزنم به دیوار، دیدم دیواراش هم گرونه. از این دیوارا 1 از 1000. نه پشت سرمون چیه؟ یه دونه فورد هریتیج ادیشن گالف. نه امید جانم الان نگو از اینم 10 تا بیشتر تو دنیا. نه از این 1300 تا ساخته شده. ولی از این مدل با این رنگ 50 تا بیشتر نساختن. اینم دوباره لیمیت. من میدونستم دوباره یه داستانی داره. بازم مثلا همین ماشینم که شما دارید میبینید بچا 1300 1300 تا زیاد نیست. خب فورد جی تی دیگه خفن ترین ماشین مارکت آمریکاست. حساب کن مثلا خود آمریکایی‌ها 300 میلیون جمعیت دارن. خود آمریکا 300 میلیون جمعیت داره. این خود آمریکایی هم نتونستن مثلا 50 تا بیشتر از این بخرن. الان یه سوالی من دارم. این فورد جی تی که تو به من گفتی، خب 630 اسب بخار قیمتش 1 میلیون یوروه. خب 100 تا انداخت. 100 تا شاید تخفیف دیگه. قیمتش 100. این چنده قیمتش؟ 4 میلیون و 800. 4 میلیون و 800 میشه چقدر؟ میشه من حساب کتابم ضعیفه. الان یورو چنده؟ 60000 تومان. نگاه رقم همش برای پراید و ایناست. مثلا 100 میلیون میتونم برات حساب کنم. خب هم 100 میلیون دیگه. اینا دیگه یکم زیاده. الان تومن چنده؟ 60000 تومان. یورو چنده؟ الان 70 ولی امکانش هست این ویدیو که بیاد بیرون بشه 80. واسه همین نگیم بهتره. به خدا من زیاد برام پیش اومده. امید ما این ماشین رو هم حساب کردیم تقریبا 1 میلیون تقریبا 5 میلیون. خب ببین اینا 6 میلیون 4 میلیون 10 میلیون، اینم بگو 5 میلیون 15 میلیون، اینم بگو 1 میلیون 16 میلیون. همین 4 تا ماشین 16 میلیون. اونجا 8 تا ماشینه، بگو اونا هر کدومشون
500 تا که باشه 4 میلیون میشه 20 میلیون. اینجا یه چیزی حدود 21 میلیون فقط تو همین سالن گذاشتیم یورو. 21 ولی هنوز میلیون. خب ماشین داریم. این بیرون همش پر ماشینه. یه نمایشگاه دیگه هم داریم هنوز همین نزدیکا. بچه‌ها فقط 21 میلیون یورو، 21 میلیون یورو، میلیارد نه. میخوای ضرب بزنی میلیارد کنی، بعد ضرب بزنی چه 70 باید بکنی. 21 میلیون یورو توی نمایشگاه. بچه‌ها میتونن تو کامنت بنویسن که چقدر میشه. دقیقاً بچه‌ها تو کامنت مسیج میشه. خب آقا زیاد صحبت کردیم، بریم سراغ ماشینا. اولین چیزی که من دارم میبینم این آستون مارتینه. این چرا اینجوریه؟ این خب شکل ماشینای F1 ساخته شده. این اصلا تکنیکش F1. استون مارتین خودشون خب یه فرمولا 1 تیم دارن و این اصلا تکنیک این فرمولا 1. یعنی رو فرمول 1 اینو ساختن. بعد خیلی جالبه مثلا این پایینش خالیه، تو فقط کابینو داری می‌بینی. آره فقط همش ایرودینامیکه دیگه. فقط هم ببین مثلا می‌بینی اینطوری جا پات می‌بینی چقدر کمه تو ماشین. واقعا راست میگه. سیستمش خیلی جالبه. درو واسط باز بکنم. وای. ببین اینجا همش کربن فایبره. خب آخه من با پا نمیرم داخل. من با کله میرم. این ماشین 121 امین از 150 آستون مارتین این مدلی هست که تو بازار هستش. چون که فرمونش رو باید بیاری بزنی تو ماشین. سوئیچ نداره ماشین. یه سوال دارم، چجوری استارت میزنی؟ استارت داره؟ یکم پیچیده است. آره واقعا؟ آره از اون فرمون استارت میزنی، بعد یه دقیقه طول میکشه تا موتور شارژ بشه. بعد دوباره بعد یه 30 ثانیه وایسی تا راه بیفته. امیر جان نظرت چه؟ من نمیخریم نه چون من نمیشه رفت دزدی. نه من عجله دارم. بابا میریم دزدی. ماشین بروس وین بتمن. اینم آقا اینم سوئیچ ماشین. بابا امید جان به خدا خجالت زدمون کردی. مبارکت باشه. آتانی هم داره. امروز میتونی ببری با خودت دیگه. سوئیچ رو دیگه ببر با خودت. باش بری یه رستوران بعد که بخوای پارک کنی فرمون در بیاری. ساله شده این کارو انجام بدی؟ مثلا میخوای بری یه رستوران بعد مثلا فرمون رو میز. همه فرمونو میذارن رو میز دیگه، ما میذاریم دیگه. موقعی که همه چی از این 150 نه وایسا میگه همه میذارن. اینقدر رفیقاش مثلا از این ماشینا دارن همه میذارن، چه 150 تا از این تو دنیاست. بعد تو میگه همه میذارن. دیگه همه میذارن دیگه. دوست برای بچه‌ها. خب ماشینای دیگه هم هستن این سبت. این بالا صداشو میشنوید. آره بچه‌ها گوش بدید. خیلی خفنه. همین فرمونش چقدر قیمتش؟ این 150,000 تا. 150,000 تا. اون من خوشحال شدم دیدم. قربونت برا. متاسفانه چند تا ماشین امروز اینجا نیست. مثلا بوگاتی نیست. بوگاتی نیست. نه ویدیو رو دیدی یا نه که با بوگاتی تو اتوبان آلمان بودم سرعت رفتم. واه اینو بذارتون میگم. ببین دو تا کار سر این بوگاتی در آورده که اولیش خیلی دردناکه، دومیش ولی کار خفنه. اولین کاری که کرده تو راه آمستردام داشته میرفته یهو دیدی که نردبون تو جاده لعنتی. آره رفت رو نردبون. من ویدیو دیدم اشک از چشم اومد بیرون. یه چیزیه واسه هیچ کس دیگه تو این دنیا این اتفاق امکان نداره افتاده باشه. با بوگاتی تو اتوبان باشی بزنی به یه نردبون. یعنی مثلا میمونه که تو این 1 در 8 میلیارده. مثلا میمونه که تو مثلا تو راه خونه بعد رعد و برق بزنن تو سر. خیلی واقعا بچه‌ها نه رعد و برق بزنن تو سر موقعی که با بوگاتی تو جاده باشه. دقیقاً. حالا یه سوالی، نردبون رفت زیر بوگاتیت، هزینه تعمیرش چقدر شد؟ هزینه تعمیرش زیاد نشد خدا رو شکر. چیزی حدود 20,000 یورو شد. 20,000 تا زیاد نیست. نه واسه بوگاتی زیاد نیست. امید یه لامبورگینی دارم میبینم. خب بریم یه سر بزنیم بهش ببینیم که چجوریه. این برقیه نه؟ هایبریده. من فکر کردم اینو گذاشتی واسه این که باتریش نخوابه. به اینا چی میگن تو ایران؟ عاطفه؟ ببین خدایش یه ساله بچه‌ها از 6 ماهگی آلمان بوده، عاطفه رو نمیشناخت. 2 دقیقه هم دیگه نشستیم با عاطفه آشنا شد. ولی خدای زبانش از زبان منم بهتره. من بیشتر تو بوق میزنم. بیا اینم 1 از 900 ها. این 1 از 900 آره اینجا نگاه کن، اینجا پلاکش هست. بنداز. واه راست میگه. 1 دی 900 فکر کنم به ایتالیایی نوشته درسته؟ دی یعنی از من حتما خوبه. ایتالیایی خوب نیست. نه این 1 از 900. 1 از 900 تاست ولی نمیگن چند. شماره ندارن دقیقاً. الان قیمت همین ماشین همینجوری که اینجا هست چنده؟ 560,000 تا. تو بیشتر لامبورگینی هستی یا فراری؟ من حقیقتش بخوای لامبورگینی. یکی از ماشین مورد علاقه‌مه لامبورگینی هوراکان. هوراکان زیاد دارن. بعد کروکشون. هوراکانا رو بیشتر تو حیاط میذاریم اینجا. این ماشینم 12 سیلندره. بعد اگزوزش هم دقیقاً عاطفه است. میدونی این اگزوز اگه زیاد با ماشینت بری نزدیکش مثلا دم چراغ قرمز. آره. آخه این ماشین به غیر از اینکه اگزوزش مثلا میاد یه چیزی میسوزونه، خب خود ماشینم هیترا رو میسوزونه. دقیقاً. خود ماشین آره یه جای هیترا رو میسوزونه. اینم خیلی
رو میسوزونه. اینجا هم لامبورگینیه، اینجا میدونه فراری داریم. اینا جدیدترین فراریان دیگه SF90 SF90 بعد مدل 2024 2024 ان دو تاشون. این کوپشه، اینم کروکیشه. دست دومه یا نوه؟ نوه. من تعجب کردم مثلا گفتم کی اومده اینو خریده بعد دو ماه فروخته. آره نه اینا همه 0 کیلومتر. بعد یه نکته که خیلی برای من جالبه، من این نکته رو فکر کنم چند سال پیش متوجه شدم. مثلا کسایی که درآمدشون متوسطه معمولا مثلا میرن یه مغازه، آقا مثلا میرن پیش مرسدس بنز، میگن ما یه ماشین 50 60 هزار تایی می‌خوایم. براشون فقط مهمه که ماشین فول آپشن باشه، خفن باشه. خیلی هم دوست دارن نو بخرن. ولی اونایی که مولتی میلیاردرن، خب اگه اشتباه می‌کنم بهم بگو، ولی میان اینجا مثلا میگن امید جان این ماشین چنده؟ تو میگی نیم میلیونه. بعد اولین سوالشون میدونی چیه؟ مثلا میگن این ماشین ارزشش کم میشه یا بیشتر میشه؟ دقیقاً همیشه سوالش درسته یا نه؟ اتفاقا بیشتر ماشینا که اینجا می‌بینی بالاتر از قیمت کارخونه ما میفروشیمشون، چون که همه ماشینا لیمیتد هستن. اصلا گیر نمیاد. تو بعد مثلا سالها مشتری فراری باشی، تو الان بری فراری بگی من یه فراری 812 جی تی اس می‌خوام، بهت میخوام. بهت میگن امکان نداره. نمیدونم. بعد مشتری باشی. بعد مثلا 10 سال مشتری فراری باشی تا مثلا 6 تا ماشین ازشون خب عالیه. من اسباب بازیشون. بعد مثلا این ماشین بهت میفروشن، مثلا این ماشین الان 454 تا قیمت زدیم روش، قیمت کارخونه‌اش 400 تا بود. تازه چقدر راه رفته؟ 16000 کیلومتر هم راه. آره خیلی نکته مهمیه، خیلی نکته مهمه. پولدارا به خاطر همین پولدارتر میشن. دقیقاً. اونی که مثلا باید بره ماشین 30000 یورو بخره، یک سال میزنه توی زیر پاش، بعد یک سال 20000 تا. یعنی 10 تا ضرر کرد. 20 نهایتش 20، بعضیم 18 میدونم. ولی اونی که میاد این ماشین 400000 تایی میخره، میدونه چی میخره، میاد مثلا میپرسه، اطلاعاتشو داره، بعد اون 16000 تا باش میره چند میفروشه؟ 450 تا. آره استفاده میبرش. دیگه مگه به ایرانی نمیگن پول میاره دیگه. بعد بدبختی هم بدبختی میاره. این راست میگه. این بچا یکی از چیزای خیلی خفنی بود که من راجع به اونایی که میان ماشین گرون میخرن فهمیدم. خب امید یه سوال ازت دارم. تو الان چند تا ماشین اینجا داری؟ من این چیزا 120 تا ماشین. 120 تا ماشین داری. اوکی. یه دقیقه بهت وقت میدم. اگه همین الان 1 میلیون یورو پول داشتی، خب بیشتر نداشتی، کل سرمایه 1 میلیون یورو بود. کدومشو برمی‌داشتی؟ یه ماشین بعد از اینجا می‌خریدی. یه ماشین با 1 میلیون لامبورگینی اوروس. بهمونشون بده. من ببین. لیتس گو. ببین اگه من فقط میتونستم یه ماشین بذارم زیر پا، دارم میبینم. اینو می‌ذاشتم زیر پا. لامبورگینی اوروس منصوری. خب مدل 2024 فول منصوری پاکیج. منصوری هم بازم یه هموطن خودمونه. خیلی بهش افتخار می‌کنم کوروش منصوری. این ماشین 900 اسب بخار داره. کارخونه 666 تا داره. یعنی اومدن آپدیتش کردن. اومدن تیونینگش کردم. چند بود 666 666 3 تا 6 داره. آره 666 شده 900. جای جدی هم باشه. ولی اومدن ارتقاش دادن به 900 تا. بعدش فول کاربن پاکیج. این فقط این تیونینگ منصوری دور تا دور ماشین با کاربن فایبر و اینا 280000 یورو پولش بوده اضافه. یعنی قیمت مثلا یه لامبورگینی معمولی. قیمت لامبورگینی پورش 911 توربو یا قیمت معمولیش آره لامبورگینی معمولی. ولی می‌بینید چرا من این ماشین رو میذارم زیر پاهم از تو همه ماشینا؟ چرا؟ چون که هم اسپورتیه ولی هم 5 نفر میتونن بشینن توش، میتونی باهاش بریم مسافرت، همه کار میتونی باهاش بکنی. به قول انگلیسی ماشین دیلیه، هر روز میتونی بذاری زیر پات. حالا اگزوزشو باید بشنوی تو. آفرین، من شنیدم صداش هم خیلی خفنه. بیا بهت نشون بدم. بعد وایسیم پشت سرش. بعد وایسی پشت سرش بیا بهت توضیح بدم بعد چه کار بکنی. چند تا بال داره؟ معمولا بچه‌ها میگن 2 تا بال داره ولی حقیقتش 3 4 تا بال داره. بخوای درست حسابش من میگم 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. خب ببین مهران جان وایسا اینجوری گوشیت هم ببر نزدیک. نه دیگه میخواد کارم کنه. من اینجا وای میسم میترسم حاجی، انگار میخوام رو Holy shit! Holy قبوله؟ جان امضا امضا معمولی. کوروش. بعد اینو چوری امضا کرده خودش میاد هر سری امضا جدید میزنه. واقعا دمش گرم. بچه‌ها ایشونی که شما اینجا دارید میبینید یکی از افتخارات ایرانه. دقیقاً مثل آقا امید. کوروش بزرگ ما میبینی الان 30 40 ساله نه الان 20 ساله تو کاره. بعد مشتریاش تراویس اسکاتو مثلا من دیدم خود تراویس اسکات آفرین یه لامبورگینی دقیقاً همینجوری داشت. تو پیج اینستاش هم برید تاشم میبینید تراویس اسکات مثلا میاد از منصوری میخره. ببین ما خودمون که از هیچ شروع کردیم خب خیلی خودم هم باعث افتخارم مثلا یهو با کوروش منصوری همکاری بکنم یا با منی خوشبین تو آمریکا همکاری بکنم. واسه خودم من هنوز خیلی جالبه. میدونی من هنوز میرم اونجا اصلا باورم نیست آقا من امروز مثلا میرم فلانی رو میبینم فردا میرم اون یکی رو میبینم. واسه خودم هم خیلی جالبه. با اینکه مثلا رو لول خودشون هستم و خودم کشوندم به اونجا ولی هنوز مثلا پیش خودم فکر میکنم هنوز همون بچه‌ای که قبلا مثلا من میرفت مدرسه و روزنامه پخش میکرد و اینا. یعنی هر چقدر بری بالا واسه فکر میکنی همون هستی. نه ولی این واسه میدونی واسه چی هست که واسه اینکه گذشته تو فراموش نکنی. هیچ وقت نباید فراموش کنی. دقیقاً مهمترین اصل به قول ایرانی‌ها بچگی
بچگی همیشه چیز بود، چی میگن، پایین جامون نیست، بالا رامون نیست. بزن خودش. بچه از 6 ماهگی آلمان بود. این ذره مثلا من تا حالا نشینده بودم. این خط فارسیش خوبه. دمت گرم. حالا سوال دوم. نزدیک به 120 ماشین داری. بعد تخصصت اینه که ماشین گرون می‌خری یا می‌فروشی. گرون ترین ماشینی که تا حالا داشتی چی بوده؟ همین پاگانیه که 6 میلیون یورو پولشه. این گرون ترین بود. این گرون ترین. پیش مانی خوش می‌رفتی ماشینشو خریدی؟ داریم روش کار می‌کنیم. طول می‌کشه. معامله رو جوشش میدیم. ولی اگه اونو بخریم اون گرون‌تر میشه. نه پاگانیه گرون‌تره. ماشین مانی در حدود 5 میلیون یورو پولشه. 5 میلیون. اوکی. پس سالا رکورد گرون‌ترین ماشینی که خریده امید جان 6 میلیون یورو. ارزان‌ترین ماشینی که خریدیش؟ البته یه چند وقت پیش ما تو یه چی میگم به ایرانی مزایده یه چند وقت پیش روی مزایده بودیم تو پاریس. درست. و یه چیزی در حدود 9 میلیون یورو بیت دادیم روی بوگاتی که البته یکی دیگه بیت بالاتر داد. اوکی. خصوصیت اون بوگاتی چی بود که 9 میلیون یورو بوگاتی شیرون پروفیله بود. بهش وان اف وان بود. یعنی تو این 500 تا بوگاتی شیرون که ساختن این ماشین تک بود و آخرین بوگاتی بود که یعنی اگه 9 میلیون می‌خریدیم مثلا من حدس می‌زنم 9 میلیونت میشد 15 تا. میشد 12 13 تا. حقیقتش هم یه نفر که رو ماشین بیت داد یه بیلیونر آرژانتینی بود. ما 3 نفر بودیم از آخر که داشتیم رو ماشین بیت میدادیم. یکیش من بودم، یکیش رایل فامیلی قطر بود. حالا فکر کن دیگه چقدر پول دارن اونا. ولی حتی یه نفری که از رایل فامیلی قطر هم بیشتر بیت داد رو ماشین یه آرژانتینی بود، یه کالکتور آرژانتینی. طرف مثلا نیومده بود تا پاریس. میشناسمش ولی خودش نیومده بود تا پاریس. اینقدر پول داره تلفنی بیت میداد. مشتریای تو بیشتر شورین، تلفنی ان درسته؟ همشون تلفن، بیشترشون تلفنی ان. اونایی که مثلا خیلی جالبه. آره خیلی برام جالبه. مثلا من اون موقع که مثلا با ماشینای ارزون تر شروع کرده بودن که مثلا ماشین 5000 یورویی 10000 یورویی، اون مشتری با فک و فامیل و عموش و داداشو میومد و اینا اینجا چه رنگ داره، اصلا میخوابیدن رو ماشین، میخوابیدن زیر ماشین، خب کلی ایراد میگرفتن به ماشین و اینا، چون که خب حقیقتا هم خب بودجهشون همین بود دیگه، تمام سرمایه‌شون همین بود، یعنی نمیتونستن اشتباه بکنن رو خرید ماشین، وگرنه خب پولشون از دست میدادن. ولی مثلا اینطور ماشینا مشتری‌ها نمیان، مثلا از 10 تا مشتری شاید 8 تاشون نمیان، همش فقط تلفنیه. بعد چجوری مثلا زنگ میزنن امید جان لامبورگینی اوروس تو دیدیم 700 تا پولشه، چونه میزنن؟ سعی میکنن. اوکی چند میدی به ما؟ مثلا میگیم مثلا اگه 700 تا پولشه میگیم 2000 تا به تخفیف میدیم. اوکی مثلا ما یارو 5 تاش بکنیم مشتریشم قبول میکنیم. تمام شد. بعد شماره حساب میفرستی پولو میزنه، قراردادو میفرستیم امضا میکنه، شماره حساب میدیم. بعد اگه بیاد ببینی یه خط اینجا بود که اصلا اتفاق نمیفته اینو میدونم. این اتفاق نمیفته دیگه، یعنی هر میاد اینجا موقع خب بعد اصلا این اتفاق نمیفته. مثلا یه خطی رو ماشین، چون که هر ماشینی که اینجا میاد اولین کاری که میکنیم خودمون پروتکلش میکنیم، یعنی کارمندان میرن سر ماشین. دقیقاً خواستم اینو بهت بگم، دقیقاً این همون دلیلیه که اونی که مثلا میخواد یه ماشین 1 میلیون یورویی بخره دیگه نمیاد اینجا. چون میدونه داره این خط پول میده، چه چیزی باید به دستش بیاد، تو رو میشناسه، اعتبار داری، آفرین. ولی اونی که ماشین 10000 خیلی اصلا کلا سر آدم میذاره. قبول داری اینا؟ ارزان ترین ماشینی که خریدی چند بود؟ ارزان ترین ماشین 100 یورو. ماشین 100 یورو. 100 یورو. چند سال پیش؟ شاید 15 سال پیش. آره. خب حالا یه سوال دارم، ارزان ترین ماشینی که تو اینجا داری من نشون در حال حاضر؟ آره. بچه‌ها گرون ترینشون رو نشون داد، پاگانی بود. بریم سراغ ارزان ترین. البته بچه‌ها دفتر اصلی امید جان این وره، این قسمت انبارته، درسته؟ اینجا یکی از انبارامونه، یکم اون برترم خب یه نمایشگاه دیگه داریم که یه انبار دیگه است. اوکی، یعنی سرجم 3 تا انبار داره تو این شهر. خب آقا اینم از انبار دوم. اینجا ماشین‌های درجه 3 مونو می‌ذاریم. یه چیزی که من همین الان دارم می‌بینم این جلوی لامبورگینی اوروس معمولیه. درسته. یعنی زمین تا آسمون با اون منصوری فرق داره. اوروس پرفورمانته هستش. یعنی اینم معمولی نیست واقعا. این مثلا دیگه بهترین کارخونه است پرفورمانته. پرفورمنس اوکی. زمین تا آسمون فرق داره. یعنی منصوری اصلا ترکونده بود واقعا. آره واقعا دستش درن دمشون گرم. بریم سراغ ارزان‌ترین ماشین. بیا بگردیم. باید همین جا باشه کوربت. بچه‌ها ببینیم چیزی می‌تونیم بخریم اینجا. ماشین درجه 3. درجه 3. درجه 3. یه سوال ازت دارم. تسلا درجه چنده؟ اگه این کوربت درجه 3 تسلا دیگه یه چیزی واسه خودشه دیگه. اتفاقا خودم هم یه تسلا دارم. تسلا تو فرق مدل ایکس داری دیگه. من یه تسلا مدل ایکس پلیت دارم. مدل ایکس پلیت رفته. خیلی هم ناراضی‌ام. بیرونه نه؟ آره بیرونه. خیلی هم ناراضی‌ام باهاش. رفته شرکت تسلا شکایت کرده. اون سری دیدم باورم نمیشه، دیدم رفته واقعا شکایت کرده. دیگه 3-4 بار بردیمش تعمیرگاه خوب نتونستم درستش بکنم. بدترین گارانتی رو تسلا داره. آره. این ارزان ترین ماشینمونه در حال حاضر. دقیقاً. کوربت 38 ماشین 2021 آره. و یه چیز در حدود فکر کنم 99000 یورو پولشه. این الان ارزان ترین ماشینته واسه چند؟ 99 میلیون. بگو 100,000 یورو. تومن؟ یورو. اوکی. یورو. 99000 یورو بچه پول این ماشین ارزان ترین ماشینش. با تسلا عوض می‌کنیم؟ یه چیزی بذاری روش تاپ می‌زنی. من میلیون میذارم میلیون تومن. ببین امید جان اینجا دیگه خیالم راحته. نگاه کن یه
چرا جا نمیشم؟ مواظب باش. چرا جا نمیشم؟ اینجا دیگه اگه یه خط افتاد میگم فدا سرت امید، بیا یه دونه نوشو بخر. بیا. امید احساس میکنم کف زمین نشستم. خب کف زمینی دیگه. بچه‌ها خفن‌ترین واقعاً ماشینی که تو خفنه. ایران دیدی چی بوده؟ خدایا یادم نیست، من 17 سالگی زدم بیرون دیگه نرفتم، ولی فکر کنم یوندای جنسیس کوپه، نه جنسیس اون جدیده بود فکر کنم اون موقع. تو ایران زیاده مازراتیه. مازراتی هست؟ آره مازراتی هم آره دیگه، دیدم. مازراتی خب دیدم. اسمش هنوز گنده است تو دنیا ولی قیمتاش خب خیلی پایینه. خب بچه‌ها از داخل ماشین خودتون ببینید، خیلی کوچیکه و تمام دکمه‌هاش هم اینوره. آمریکایی دیگه. کوروت آمریکا. ما بعد کلا تو آلمان ماشینای آمریکایی زیاد قبول نداریم. آره آره می‌بینی که کمه. من فقط یه خیلی چیز کمه. اینو دارم، راست میگه. یه فورد جی تی اینجا دارم، آره. اینم کوروت. یه دونه این آمریکایی، کوروت هم تابش زدم با یه مشتری، یعنی آره یه دونه آمریکایی یه دونه هم پیکاپ. آره. قبول ندارن پیکاپ. آره اصلا دقیقاً. خیلی کمه. اصلاً. بعد این الان استارتش کجاست؟ فکر کنم اینه، نه؟ همین نه اونجاست پشت فرمون. اوچ. دکمه داره. اوکی دکمه استارتش همینجوری. ماشین تو دنده نباشه. نه رو کیه دیگه؟ بچه‌ها پا رو ترمز بزن. آماده بودم. و اینم از ماشین خیلی خفنه. صدای اگزوزش هم خیلی خفنه. بد نیست، به گاز بده. رو پیه. آره اوکیه. آقا بد نیست، دیگه چی موتور میگم؟ سرده. هرچی پول میدی آش میخوری دیگه. دقیقاً. ولی نکته بهت بگم از تسلا صداش خیلی بهتره. آره تسلا سر صداش در نمیاد. بنتلی این بنتلی کانتیننتال جی تی سی 2023 ماشین. اون چیه؟ اونی رولز رایس دان هستش ولی اینم باز تیونینگ نوویتک داره. دو رنگ ماشین. رویز رویس. رولز رایس نه واسه دان. درست گفتم. رویز رویس. رولز رایس. روز همین رایس روز رایس. نمیشه همین بگم. رایس رایس به روز نمیشه. آر آر. اوکی. آر آر. رولز. بچهای دبی میگن آر آر. سیاج با کلاس. آره یه آر آر با یه آر ام. چیزای با یه کلاسی آر بهم آر یاد زیر بده. پات، یه آر ام هم رو دسته. خب یه ماشین رولز رایس و یه ساعت ریچارد میل آر ام. خدا رو باید یاد بگیری آقا. تو که می‌خوای. اوکی امید جان این آر آر الان مدلش چیه؟ این 2016 است، رولز رایس دان هستش، مدل کروکیه. کربن ها. کاربن فایبر. تسلای منم کربن داره. دیدم. اورجیناله. آره خودم اورجیناله. خودم از چین سفارش دادم. کربن اصل از چین اومده. تو آبروم رفت بچا ویدیوی تیونینگ تسلا ما دیده. آقا این ماشین خصوصیتی داره. امید تو توضیح بده. خب این ماشین تیونینگ نوویتک داره و دو رنگه. عقب ماشین تیونینگ یعنی اینکه اورجینال نیست این دو رنگ بودنش. نه اوریجینال نیست. خب. باز این ماشین یه چیزی داره 150,000 یورو خرجش کردن. خب که دیگه خب یکم تغییرش بدن. اگزوزش فرق میکنه، کاربن پارت داره. بعدش دو رنگه. آره. یه کار خیلی سختیه بخوای ماشین رو دو رنگ در بیاری. من... فید داره، میبینی فید ماشین خیلی خفنه. آره. بعدش ولی به نظر من حالا ببین یه چیزی دقت کن. رینگ عقب این دورش مشکیه. آره. این الان مجازه؟ این مجازه. این چیزه؟ کاملا مجازه. رینگ جلوش آبیه. حالا من نمیدونم حالا مثلا بچه‌ها تو کامنت‌ها بنویسن نظرشون چیه، رینگ جلو هم آبی بکنیم کامل. عقب ماشین مشکی باشه، رینگاش جلو آبی باشه. حالا بچه‌ها میتونن تو کامنت‌ها نظرشون رو بنویسن. نه خفن میشه. من اول خواستم بگم نه ولی خب منم نظرم مثبته. شما نظرتون برام بگید. آبیش بکنی؟ نه من نمیخرم. میدونین چرا؟ تو فردا میریم اینجا میگن ماشین چیه؟ میگم رنگ شده. نه اصلا میگن رنگ شده. آفرین رنگ شده. ایران قبولش ندارن. ایران تازه این به درد آلمان ماشینای سفید می‌خریدن تو ایران. هنوز هم همینه. توریستای خارجی که میرن ایران تعجب میکنن، میگن این ماشین سفیده. آره یا مشکی یا خاکستری. مثلا خیلی عجیبه برام. و همش مثلا درسته؟ نه باید رنگ شده باشه. الان این ماشین دو رنگ دیگه نمیخره کسی ایران. نه دیگه اینجا معمولیه. حالا من یادم من قبلا تو ایران چیزم سوار شدم، پیکان، پراید. بعد من بچه بودم مثلا سربالای تهرانو که با تاکسی میرفتیم، بعد همه پیاده میشدیم، ماشین سربالای میرفت بالا، ما میافتادیم دنبالش، اون بالا دوباره سوارش میشدیم. پنجره هم می‌خواستیم بدیم پایین، بعد از راننده دسته رو میگرفتیم. آره بازش کن فقط مواظب باش نزنیش به زانو. واقعا؟ آره. چجوری؟ بازش کن دیگه. مگه سری باز میشه؟ چی آها از اینجوری برعکس باز میشه آخه درش. من ترسیدم گفتم الان میگه تق. نه در برعکس باز میشه. بعد مثلا من کی بود مثلا یه 7 8 سال پیش اولین رولز رایسمو که خریدم، خب بلد نبودم دیگه، رولز رایس که نداشتیم، بچه بودم. وایسادم پیش ماشین درو که باز بکنم یادون پیکانه افتادی. دیگه از اون موقع یاد که خب معمولا با رولز رایس که میای کسی واسه درو باز میکنه. یعنی با همین سنگ درو واسه باز میکنن، میگن بفرمایید. خواهش میکنم همونجا. نه شما اول شما بعد اگه بارون بیاد خب چتر هم دارن. این الان اورجیناله. دست بزن. آره اورجیناله.
راست میگی. انگار نون بربری گرفتی. یعنی خیس باشه بذاریش اینجا خودش خشک میشه. راست میگه اینا. خودش هیتر داره واسه چتر. ولی این چتر اگه مشکی و آبی بود خیلی خوشگل میشه. خب دیگه همیشه رنگ ماشین میزنن چتر رو دیگه. او راست میگه رنگ ماشینه. تو دقیقاً این چتر رنگ صندلی ماشینه. گمن بشه 2000 یورو پول چتر. 2000 یورو پول یه دونه چتر. من دیگه برو. من یه جام جا کردم اگه گفتی کجا. بذار درش بیارم. بذار بیارم درش بیارم. نمیشه آقا امیدم نمیشه یه جوری. امید یه سوال دارم. اینجور ماشینا با پای راست میرن یا پای چپ؟ نه اول با باسن میرین میشینی خیلی با کلاس بعدش یه پات بعد اون یک هولی شیت میشه تست کنم بذار بفهم تو بیا اون ور هستن بشین اون ور تست فقط اول میشه این صندلی مارکر رو من دست بزنم بره من همیشه دوست داشتم بزنم تو گوشش میتونی این کارو بکنی من قبلا این کارو میکردم تا یه بار گیر کرد من الان خب در ماشین بازه یه بار با یه مشتری ایستاده بودم خواستم بهش نشون بدم مثلا بزنی بهش میره تو خب زدم بهش یهو کند همینطوری مون تو دستم مشتری من اینطوری داره نگاه میکنه منم با دستم اینطوری یواش یواش فشارش دادم توش بهش گفتم بیا بریم یه ماشین دیگه بهت نشون بدم ولی خب یه حدی باید داشته باشه این واسه این اگه خراب بشه شاید پولشه این اگه خراب بشه چیزی حدود 10000 یورو خرجشه چون که همش باید باز شه من دوست داشتم ببینم که تو یکی دیگه امتحان می‌کنیم باشه آره بعدم تو خیابون آره یه دونه پیدا کردم امیر بهم خبر بده مال همسایه‌مونو که پیدا کردیم به اون آره امید جان گفتش که اول از همه با باسن اینجوری بعدش با پای راست بعدش با پای چپ الان با کلاسن سوار حالا درتو بده خیلی بی‌تربیت نه واسه باید خودش ببنده خودم وایسا تسلا مدل X اینجوری که پاتو که میذاره رو ترمز در بسته میشه حالا این تسلا نیست این تسلا نیست پس اینجوری سیت 30 ثانیه وقت درشو ببند سیت حالا تایمر لطفا بذار این تو ویدیو الان یه 5 ثانیه هم گذشته 30 ثانیه هم نبود باز که نیست اینم که نیست راحت باش استارت هم میتونی بزنی اگه میخوای آجی درش شیرین بسته میشه همین یه هول نه قبول نیست سیت دیگه نه این سیت نیست آقا اینجا من دکمه دیگه ای نمیبینم یه دکمه هست که نمیبینی داره باید یه کمکی میکنه اینجا وایسا بمون روش بعد روش بمونم آره اوکی دکمهش اینجاست بعد نگرش داری تا در بسته شه بعد اینجا یه دونه ست بود من فکر کردم نوشته سیت ولی این ست اینا رو مثلا ریزت میکنه کروز کنترل تمپومات به قول آلمانی بعد این ست رو بزنی ریزت میشه درسته نه این ست میشه تازه انگلیسی اونم ضعیف اومدیم یه چوس کلاس بیایم خیلی خفن اینم برای دریچه آره این بازو بسته میشه با این بعد یه چیزی که جالب ساعت دارن مثلا به نظرم خیلی باله مال چه سالیه 2016 وای 2016 من فکر کردم 2022 باشه نمیخریش دیگه 2016 بعد ببین رویز رویز میگن یکی از خوبیاش اینه که در حین رانندگی هم آب بذاره رو موتورش تکون نمیخوره اصلا تکون نمیخوره موتورش این واقعیه آره این واقعیه واقعا اینجوریه اوکی یه استارت من الان دوباره میزنم صدا اگزوزش ولی عادیه درسته نه اگزوزش رو تغییر دادن روی ماشین اگزوزش رو تغییر دادن ولی معمولا اینجوری نیست اصلا صدا نداره ماشین 12 سیلندره ولی اصلا صدا نداره تربونش هم به نظر من سبک اولتایمر زدم اصلا ماشین سلطنتی کلاسیک دقیقاً باریکیش جوریه که آدم حدس میزنه که یه ماشین مثلا کلاسیک و قدیمی سوار شده دیگه ببین رولز رویس که سوار میشی خیلی چیل هستی خیلی با کلاسی لامبورگینی نیستش گازو گوزش بدی گاز بده راحت باشه واو چه صدایی داره خفنه واقعا خفن خوشگله خوشم اومد خیلی خوششون میاد عزیزم بیا تو رو ادامه بدیم یه چیز جالبی واسط دارم تازه دیروز ماشین واسم اومده بده خبر اینجا اوه بچه‌ها اینجا یه قسمت از تعمیرگاهمونه تازه این ماشین رو تمامش کردیم این یه رولز رویس گوسته خیلی خوشگله منصوریه اینم منصوریه اینو تازه تمامش کردیم ماشین رو مشکلش چی بوده که تمامش کردی تیونینگ کردی درسته آره میبینی اینم فول کاربن فایبر شده کاپوتش شاید خوشگله امید بعدش نگاه کن حتی تو چراغاش هم تغییر دادیم میبینی رنگ ماشین اینجا رو یه نگاه بنداز از بغل نگاه کن قرمز دقیقاً بعد این عروسک بالای ما هم قرمزه بعد اینجا هم قرمزه این عروسکه این عروسک برای من این عروسک واسه تو همه عروسک خیلی خوشگله بعد یه لامپش هم حتی قرمزه آره اون فیلم رو دیدی روز میدونستی همین خط رو که با دست میکشن رو رولز رویس 20000 یورو پولشه واقعا الان اینو خود رولز رویس کشیده آره یه نفر میاد از رولز رویس خب با این مداد میاد آره من شنیدم که هیچ دستگاه استفاده نه با دست یارو میاد با دست میکشه 20000 یورو هم پولشه میبینی تماشا میبینی با مداده میبینی کجا شروع کرده و اینا آره ولی من خواستم این ماشینو بهت نشون بدم واسه ایده زدم یه مداد بخریم همین کارشو آره فقط من
دستم. منم هستم. این ماشین چیه؟ یه دونه این فراریه؟ یه فراری 812 کامپتیسیون است. جدیدترین ماشین لیمیتد فراری 999 تا بیشتر از این ساخته نشده. 999 تا. آره. مثلا یه چیزی که بهت میگم، مثلا یه چیزی که بهت میگم پولدارای پولدارتر میشن، این ماشین رو صاحبش 2 سال پیش خریده چیزی بوده 600,000 یورو. درسته. خب من الان از صاحبش ماشینا خریدم 1,400,000. 1,400,000 این ماشین خریدی. آره یعنی 800,000 یورو صاحب رو این ماشین استفاده کرد. چه حرفه‌ای؟ جای انگشت اشکال نداره. خط با هم نمی‌افتاد. جا انگشت بزنیم اینطوری. من خب گفت 1,000,000 من یهو سکته کردم. یه دونه مرسدس بنز AMG SL63 داریم یا همون AMG SL63 ولی این ماشین به چشمم نمیاد. چون میدونی چرا؟ چون کنارش یه دونه رویز رویزه، پشت سرش یه دونه فراریه. این خیلی ماشین خفنیه، خیلی خفنه ولی به چشمم نمیاد. آقا اینو بردار لطفا. اینو برش اذیت رو مخ ها. توشم وای امید نگفتی که این جدیده که جدیدترینه. اینا چیزی در حدود 200,000 تا پولشه ماشین. آره این 200,000 تا دیگه پولشه. تا دلت بخواد ماشین اینجا. چند هسته بخار داره؟ اگه گفتی من میدونم اطلاعات زیاده. 600 و خورده تو نقش نیسته. خب من دقیقش رو دقیقه 600 خورده. 600 دقیقش رو گفتی. زدی تو خاک. این ماشین باربریمونه. اوکی. این هم یکم تغییرش دادیم. شما اینم تغییر دادید؟ آره رینگاشو عوض کردیم. رینگای اوزت انداختیم روش. رینگاش هم کافانه. تو دوزیش هم تو دوزی کردیم. بچه‌ها امید اومده حتی ماشین باربریشون هم تیونینگ کرده. امید احساس می‌کنم بیکار یا با اینکه 120 ماشین داری خیلی شلوغه. خود کرم داری مثلا این کارا رو انجام میدی. ماشین دوست داریم دیگه. نه کرم ماشین بازی کرمه. یه کرم تو بدنت میندازه. از بچگیم داشتم. آره. دوباره یه دونه بنتلی بنتلی کانتیننتال جی تی سی اینم یکم رو ماشین کار کردیم. ماشین یکم آوردیمش پایین. لامپش آبیه. لامپش کریستاله. کریستاله یا آره کریستال سواروفسکیه. ماشین آوردیم پایین یکم یعنی اینم استاندارد نیست. آره. خیلی خوشگله. ببین بین بنتلی و رولز رویس 100% رولز رویس رویس 100%. ولی بنتلی یه لول زیر رولز رویس. دیزایناشون مثل همه. نه فرق میکنه. رولز رویس یکم بیشتر سلطنتیه، یکم موندش بالاست، کلاسش بالاتره. بنتلی اسپورتر. بنتلی چیزی بین مثلا بنز و رولز رویس. مثلا بخوای یکم بالاتر از بنز باشی ولی از رولز رویس واسه گرون باشه میری بنتلی میگیری. ولی دو تاشون ساخت انگلیسی درسته. دو تاشون آره. حالا بنتلی البته صاحبش فولکس واگن آلمانه، رولز رویس هم صاحبش بی ام دبلیو آلمانه. واقعا؟ آره. بعد اینا رفتن تو انگلیس. واسه اینم که یه دونه مکلارنه. مکلارن 600 ال تی اینا هم لیمیتد هستن. اینم ماشین اسپایدره. بعد ببین اگزوزشو ببین کجاست. کربن زدن و آره اگزوزش هم خیلی جالب. وای. اگزوزش بالا میشه. آره. باز بسته میشه. کیپس ببینید بچه‌ها باز خیلی خفنه. حالا بریم اینجا هم هنوز هست. این ورم هست؟ این ورم هست. اوه اوکی. فکر کنم اون ورم هست بچه‌ها. اون ورم هست. این ویدیو فکر کنم 2 ساعت بشه. امید دهنت سرویس. این چیه؟ این میزه که از رینگ درست کردیم. ترمزش هم واقعا چیزا. ترمز AMG زیرش هم فنره. این اصلا تمام فنر ماشین بود. بعد اینو خود درست کردی؟ بچه‌ها درست کردن. منم مثل تو خیلی اصلا نمی‌تونم. به خدا بچه‌ها من میگم امید بیکاره. مثلا اینجوری نه وایسا تو دفترش نشسته داره کافی می‌خوره. امروز چه کار بکنیم؟ امروز چیکار کنیم؟ محمد این رینگ آمگر هنوز داریم. آره برو میزش کن. اون رو نگاه میکنه. اونو داریم برو این کارو انجام بده. اینجا قسمت پی پی اف مونه. فویل میزنیم به ماشینا. خب مثلا این ماشین داره در حال حاضر فویل میشه. می‌بینید مثلا همین قطعه‌هاش هم باز می‌کنیم. ما که مثلا ماشین رو فویل می‌کنیم مثلا خیلی‌ها اینجا استاپ می‌کنن کار فویل. خب ما اینا رو در میاریم حتی تا اینجا میریم. درست. بعدش اینجا دستگاه. این الان فویل شده؟ این داره فویل میشه آره. داره میشه این هنوز نشده. اوکی. ببینم چرا شده. نگاه کن. آره شده. اوکی. خیلی تمیز زدی من نفهمیدم. آره نه این الان پی پی اف روش خورده که دیگه سنگ و منگ و اینا نخوره روش. اوکی. ولی این الان اوریجینال سبزه. من واقعا نمیفهمم این فویل آقا اینجا این گوشه رو نگاه کن. ما انقدر دقیق کار می‌کنیم اصلا معلوم نیست این فویل. اینم یه کامپیوتر مثلا تو کامپیوتر میذارم من بی ام دبلیو ام 4 فراری نمیدونم پیستا هر چی میخوام فویل بکنم بعدش اینجا بریده میشه فویل. درست. معمولا فویل رو میذارن رو ماشین بعد چیز میکنن با چاقو اینا میبرن. ما از تو کامپیوتر چاپ میکنیم. خیلی دقیق‌تر میشه. آره دقیقاً. فویلمون هم ایکس پل یعنی ایکس پل گرونترین فویلیه که تو دنیا ازش استفاده میشه. ایکس پل. مثلا مثال میزنم هزینه این که مثلا این ماشین رو فویل بزنید 8000 یورو. فویل کامل. آره. ولی خب دیگه مثلا سنگ و منگ و اینا دیگه نمیخوره به ماشین میدونی؟ میخواین از رولز رویس بزنین روش رو اونا بیشتر من چیز دارم. اونا رو اگه بزنیم خراب نمیشن؟ اینا بیشتر چیزن.
برات مهم نیست. امید خیلی باحاله. مثلا اون رویزی که اونجا بود می‌خواستم بزنم به مجسمه، خب چیزی نگفت. ولی اومده اینجا میگه به اینا بزن. به اینا بزن، اینا اشکال نداره. خب الان تفاوت قیمتشون چقدره؟ اینا گرونترن اتفاقا. پس چرا میگی؟ اون 2016 است، اون 8 سال کار کرد. اینا جدیدن. من یکم بیشتر رو اینا. حالا بزن. گارانتی داره دیگه. آره میتونی الان اینطوری بزنی بهش ببینیم میره تو یا نه. ماشین چقدر پولشه؟ 529,000 یورو پولشه. حالا جرأت داری بزن. مطمئنی؟ بزن. دستش سنگینه ول کن. تو ایران هم تو گوشی میزد. کجا اگه خراب شد من توی بوشهر. به خاطر همین انقدر خونگرمی درسته؟ این اصلا اولین وایسی که واسم فرستاد گفته ای این چقدر خونگرمه پسره. قربونت برم. این چیزی بهت میگم، اگه خراب شد من هر کاری بگی میکنم به غیر از اون یه مورد. قبوله؟ ولی من اون یه مورد رو دوست دارم. نه نمیشه. بزن. خب آقا ما بزنیم تو گوشش. ای بی تربیت. چرا رنگت خرابه؟ بیشتر؟ محکم‌تر؟ الان هولی شیت رفت. خیلی خفنه. آره که کسی نتونه بدوزه. یادت قبلا ستاره بنزو میکندن همیشه از اون ماشینا مینداختن دور گردنشون. بعد یه مدت یه ستاره‌ای اومد که صاف بودن. آره هست. بچه‌ها دیزاین داخل ماشین هویج تازه رسیده. ستاره ها رو دیدی؟ یه دقیقه بریم داخل بشین. نه اول شما بفهم. شما بفهم لیوانت هم من عادت به با کلاسی ندارم. من زیر دلم میزنم. بفهم شما. نه شما نه جدی میگم. من خودم رو گم میکنم. من اول خودم گم. برو سلام جان این چی اینجا گذاشتی؟ این الان بهت نشون میدم. اول دکمه‌شو پیدا کن درشو ببین. دوباره 30 ثانیه وقت. 30 ثانیه وقت دارم. اینجاست. این البته برای سیت نه. هولی شیت آجی دومین بار یه رولز رویس بدهکارم شدی میشه دومی ها. به خدا این دکمه‌اشو هر سری پیدا کردم. نه 30 ثانیه نشد. 30 ثانیه نشد. ما این ماشین چیزه فور سیت کانفیگوریشنه، یعنی این وسطش رو دیگه یخچال مخچال کرد. یعنی 4 نفر است. 4 نفر. و اینجا بازش می‌کنی بعد یخچال. اینجا مثلا شیشه شامپاین چیزی لیوان از اینجا اومده نه؟ تمیزه؟ تمیزه. بیا. با لیوان خریدی نه؟ با لیوان هم میفروشیم تازه. ایول حاجی. بعدش معمولا دیگه هر ماشین میفروشن لیوان هم توشه. مثلا بکن دوغ بذاری تو این. دوغ آولی. بعد این ساین اینفینیتی که رو ماشین خرابه. من نمیخرم. نه امید جان. این ساین نه فایده من نمیخرم. یعنی بلک پچ ماشین. یعنی چی؟ بلک پچ. این دیگه بالاترین مدل رولز رویس که از کارخونه میاد. اگه اینفینیتی ساین داشته باشن. ببین به ساعت من میاد تازه. خیلی خفنه. بچه‌ها ساعت امیدم ساعت بوگاتی ها قیمتش چقدره؟ این نیم میلیون یورو. 500,000. آره 500 کی پول. قیمت یه رویز رویز یا دو تا لامبورگینی. با مثال توضیح بدم بهتره. مثلا امید که میره بیرون ساعتی که تو دستشه قیمت دو تا لامبورگینیه. آره. خب یعنی مثلا دو تا لامبورگینی تو دستشه. دو تا لامبورگینی تو دستشه. آخه دیگه میدونی خیلی چیزا مثلا یاد من فکر به بچگیم که فکر میکنم. خب مثلا ساعت‌های جی شوک بودم نمیدونم چقدر پولش بود 100 یورو اون موقع. الان 120 است. پولش نداشتیم اون موقع من جی شوک بخرم. یعنی من مثلا پول جی شوک هم نداشتم. شاید یه چیزی شاید میشه عقده یه روزی واسط میدونی که مثلا یه ساعت 500,000 یورویی می‌خرید چون که میگم مثلا یه روزی بود پول شلوار مثلا آدیداس رو نداشتم یا پول مثلا ساعت جی شوک رو نداشتم. خب امید یه سوالی ازت دارم. تا حالا تو زندگی گیو اپ کردی؟ هیچ وقت گیو اپ کردن اصلا آپشنی نیستش چون که اصلا از پس گیو اپ کردن بعد نمیام اصلا آپشنی نیستش گیو اپ بکنی. من حتی پلن بی هم ندارم. من یه پلن آ دارم و اونو باید همیشه نشد چیکار می‌کنیم؟ مثلا فور نشد نداریم فقط شد داریم. اوکی. بعد مثلا تا حالا شده که واقعا خیلی برشکست بشی و دوباره از صفر شروع کنی؟ برشکست خب خیلی سختی کشیدم. خب یعنی واقعا از زیر صفر شروع کردم و هنوز که هنوزم خب همیشه فول ریسکم. خب یعنی من مثلا هر وامی که میگیرم هر کاری که میکنم خب بالاخره امضام زیرشه. خب ریسک و همیشه باید فول ریسک باشی. شبا که میرم خونه مثلا 50 میلیون سرمایه همینطور میذارم میرم خونه. خب اینا خودش ریسکه میدونی؟ و ولی باید خب همیشه حاضر باشی این ریسکو بکنی وگرنه تو زندگی پیشرفت نمیکنی. حالا سوال سوم که به نظر من خیلی سوال جذابیه. به نظر تو اگه تو همین الان توی ایران بودی مثلا سنت 18 سالت بود خب یه جوان ایرانی که تازه داره مدرسه میره یا اصلا مدرسه‌اش تازه تموم شده چیکار می‌کردی؟ بعد هیچی نداشتی. خب ببین چون اکثر بیننده‌های من همینجوریه و این سوال از من می‌پرسه من می‌خوام از تو بپرسم. ببین اولا هر جای دنیا که باشی مثلا بعضی میگن این آلمان بزرگ شده واسش آسان‌تر بوده. نه اتفاقا سختم بوده. هر جای دنیا باشی سخته. سختی خودشو داره. یک بعد از خودت اون توقع رو داشته باشی که من خودمو به یه جای برسونم. خب 24 ساعته کار می‌کردم. من 18 سالم بود. هنوز داشتم دیپلمم می‌گرفتم. خب دوشنبه تا جمعه میرفتم مدرسه مثلا صبح تا ظهر. بعد مدرسه میرفتم کار می‌کردم. آخر هفته‌ام هم کار می‌کردم. یعنی من 7 روز هفته رو کار می‌کردم. نه پارتی می‌رفتم نه دنبال اشغال بودم. خب یک این. دو انگلیسی‌ها میگن begin with the end in mind. خب یعنی همیشه همون هدفی که داری اول واسه خودت تصمیم بگیر چیه
یعنی از اینجا شروع میشه. از اینجا شروع میکنی و همیشه باید اون پلنت رو فالو بکنی دیگه. کاملا درست. و باید خب ریسک بکنی همیشه تو زندگی، نباید بترسی. ترس خیلی چیز بدیه. من بخوام ترجمه کنم مثلا به دیدگاهی که خودم الان توصیه تو مثلا به یه نفر که 18 سالشه و تازه میخواد وارد این مسیر بشه و داره از خودش میپرسه که مثلا من باید چیکار کنم که موفق بشم، پس به نظر تو اینه که اول باید از اینجا شروع کنم. اول باید از اینجا شروع کنی. منم به همین معتقدم که تا وقتی که داری میپرسی که من باید چیکار کنم که مثلا موفق بشم، یعنی اینکه باید خیلی چیزا یاد بگیری، باید مطالعه، بعد ببینیم مثلا الگوی تو کیه، میتونم واسش کار بکنم، میتونم یه کاری بکنم که مثلا یکم خودمو نزدیک‌تر به اون بکنم. خب مثلا الگو میتونه مثلا یه مغازه‌دار باشه تو کوچه، مثلا بگه آقا میتونم واسط کار بکنم، یکم از فوتوفن کار رو یاد بگیرم و اینا. دیگه بعد استارت بزنی، همه کارم بکنی، تلاش بکنی، دراز مدت فکر بکنی. مثلا نگی من امروز الان من 3 ماه دارم کار میکنم، من به هیچ جا نرسیدم. من مثلا 20 ساله که دارم کار میکنم، تازه 4-5 ساله رو این لولی که الان هستم خودمون تونستم بکشونم. یهو میتره کنی، کار میکنی، یهو میتره کنی، یه 2 تا لول میری بالا. مثلا من اگه بخوام بیام تو کار خرید و فروش ماشین، من حاضرم بیام پیش تو 1 سال مجانی کار کنم. واقعا میام. مثلا آقا ما اینجا تو فقط بذار من بیام اینجا یاد بگیرم، من پول نمیخوام. حاضرم بیام اینجا روزی 10 تا 12 ساعت مجانی کار کنم، یه حرفه یاد بگیرم. پس شما اگه از خودتون میپرسید که چی کار بکنم، به نظرم اول اصلا از اینجاتون شروع کنید، دقیقاً همونجوری که امید گفت، و اینکه حرفه یاد بگیرید. اسمت مهمه، اسم خوب در بکنی، اعتبارت مهمه، مردم قبولت داشته باشن. این مثلا هر جای دنیا که باشی بگن اون مهران خیلی پسر خوبیه. این هر جا باشی. اینو راست میگی. دمت گرم. بزن خالص. حالا یه سوال دارم. من اینو باز کنم، این تو چیه؟ این الان میزتو باز کن. آقا همینجوری که می‌بینید اینجا یه دونه دکمه است و به دیسپلی. این میز باز میشه، می‌بینی میز با اینه نه؟ آره. اوکی. بعد این چیه؟ دیسپلی؟ آره، بزن روش. این فکر کنم روشن خاموش کردنشه. آها. الان دیسپلیت میاد، بعد می‌بینی خود میزت هم کربن فایبره. بعدش دیگه با این می‌تونی همه کار بکنی رو دیسپلی. می‌تونی آها، یعنی برای کنترل دیسپلی هستش. آره، دقیقاً. آب داره میاد داخل. اوکی. اوکی. ماشین. تو ماشین نیم میلیونی نشسته، بی اشکال نداره ماشین. من خودم ماشین خودم الان امیر 2 تا فوش می‌خوره. خدا پنجره رو بازی نباید اون جنسی که میفروشی نباید حساس باشی. مثلا من زیاد ماشین بازم نیستم حتی. من ماشین رو خیلی دوست دارم، ولی من مثلا ماشینایی که مال خودم، یعنی ماشینا که اینجا هستن همه مال خودمن، خب ولی تا موقعی که به قول آلمانی نمره نخوره، یعنی چیز خودم روش نباشه، پلیت خودم روش نباشه، من چیز حسابش میکنم؟ جزء مثلا اموال مغازه حسابش میکنم. سرمایه جوری. خب مثلا من ماشینای اینجا که میبینی اصلا نمیذارم زیر پا. فقط خودم چند تا ماشین کلکشن دارم که ماشینای خودم حسابشون میکنم. بقیه ماشینا رو فقط. ماشین خودت چیه؟ چند تا ماشین دارم. مثلا چند تا داری؟ 3 تا؟ نه، من ماشین خیلی روزانه هم حتی یه تسلاس فقط مدل ایکس پلی. مدل ایکس پلی که مثلا برای بچه‌ها شبا مثلا میگن باس با کدوم ماشین میخوای بری خونه؟ میگم تسلا. میگن این همه ماشین داری، چرا با تسلا میری؟ میگم خب آسون ترین ماشینه، من چرا با یه ماشین دیگه برم؟ غیر از این در حال حاضر یه رولز رویس کالینن دارم، یه لامبورگینی اوروس دارم، یه مرسدس اس دارم. الانم بوگاتی چی؟ بوگاتی هم دارمش هنوز، ولی دارم ردش میکنم حقیقتش. الان دیگه 1 سال و نیم بوگاتی زیر پام بوده، همه کارم باهاش کردم. ولی خوبیه تو اینه که چون که بونگو داری، مثلا میتونید ماشینی که دوست داری سوار بشی، بعد اون خود رو خیلی راحت بفروشی. الان ماشین بعدیم هم که الان حالا یه سوال دارم. خب رو راست جواب. اگه یه رو راست جواب نده. بوگاتی رو اگه بفروشی روش سود می‌کنی یا ضرر؟ سود می‌کنه. واقعا بعد از اینکه 1 سال و نیم سوار شدی. لیمیتد بوده پس. این استفاده همیشه تو خریده، سود تو خریده. باید طوری ماشینو بخری که بدیم مثلا 1 سال و نیم من بذارم زیر پام ضرر نمی‌کنم. ماشین بعدیم هم که الان داره آماده میشه، تا یه هفته دیگه آماده است واسه خودم، یه فراری پروسانگاز. جدیدترین ماشین فراری 14 اولین ماشین 14 که فراری زده. واسه چه مدل تولید چه سالی؟ پروسانگ 2024 نمه. جدید اومده. جدیدترین ماشین. مثلا من دوست دارم چی ببینم؟ جدیدترین مدل لامبورگینی. جدیدترین مدل لامبورگینی خب همین هوراکانا هستن که میرن، اونم هوراکان استراتو دیدی شاسی اومده، دیزاینش عوض شده. رئوولتو اومده. دیزاینش عوض شده. آره رئوولتو بهش میگن. هنوز خیلی کمه تو بازار. ما تا بیاد ماشینو میفروشیم همیشه. یکی فورد موستانگی که جدید اومده. خب حالا من میدونم فورد موستانگ شاید برای تو خیلی چیز باشه. آفرین، ولی صدا اگزوزش رو حتما ببین. اوکی. صدا اگزوز موستانگ جدید خیلی باحال. اوکی. بریم اون یکی نمایشگاه، بریم اون هنوز ماشین داریم. میتونیم بریم. لیتس گو. بریم.
اصلا ما همین الان پرسیدیم که این پاگانی که شما اینجا می‌بینید 6 میلیون یورو پولشه، هر دوری که باش بزنید چقدر افت قیمت داره که امید جان هر 100 کیلومتر چند یورو؟ هر 100 کیلومتر 10000 یورو حساب. افت قیمت. هر 100 کیلومتر 10000 یورو افت قیمت. دقیقاً. بریم 10 تا خرج کنیم و بیایم ها. بریم. ولی با این ماشینی که می‌خوایم بریم چی؟ با این ماشین اوکیه، مثلا هر 100 کیلومتر بگو 1000 یورو. یعنی کیلومتری 10 یورو میندازه. این کیلومتری 10 یورو، یعنی هر 100 کیلومتر 1000 یورو افت قیمت داره. آره. بعد اینو بعد در نظر بگیر وقتی که ماشین جوی سوار میشین بعد در نظر بگیری دیگه. آره دیگه معلومه جزء خرجشه. مهران میشه پیاده بریم؟ نه دیگه با پولشو بدم بهت. پیاده بریم پولشو بدم بهت. باش یه دونه. مهران جان تو میشینی پشتش بریم اون یکی نمایشگاه؟ نه تو بشین. نه میخوام تو بشینی. واقعا؟ کلید فراریو ببین چه خوشگله. شبیه فندک میمونه. جدیدترین کلیده. آقا بریم. لیتس گو. به به. 30 ثانیه وقت داری استارت بزنی. استارتش که باید اینجا اگه نیست که بعد رو فرمون باشه یا این وسط. فکر کنم باز آها آره تو سقف حتما. نه نیست. این کجاست استارتش؟ امید نکن این کارو رو با ما. امید استارتش کو؟ به خدا کجاست؟ بزن دیگه. نمیدونم کجاست. نه دور شدی. دور شدم. دوباره داری نزدیک‌تر میشی. خیلی نزدیک داری میشی. جان تو. ببین استارتش دقیقاً وسط فرمونه. یعنی خب یه باری باید بزنیم. لیتس گو. الان استارت شد. این فول دیجیتاله. این خوشت میاد درسته؟ خیلی خفنه. من فول دیجیتال واقعا دوست دارم. خب آقا برو که بریم. لیتس گو. من پنجره بدم بالا. بریم. اولین فراریته؟ اولین فراری که سوار شدم آره. دیگه لامبورگینی سوار شدم. ماشین دیگه ولی خب مبارکت باشه اولین فراری. بنداز چپ. کفش نمیگیره نه؟ نه نمیگیره. اوکی بریم بنازیم چپ. راهنماشم که دکمه ایه. خب. لیتس گو. باز بده. اینجا باید 50 تا برم نه؟ هر چقدر که بخوای میتونی بری. به کسی نمیگن. اینجا رو باید یه دور کامل بزنیم. بعد برگردیم. نه یه دور بزن. یه دور بزن. هنوز بزن. هنوز یه دور بزن. اوکی. چرا؟ راهش همینه. بعد کجا برم؟ نه باید دور بزنی. خب اینجا رو هنوز دور بزن. برم راه دیگه. خدا مسخره‌ام کرده امید. مسخره‌ام دور میدون 6 تا دور زدی. خب حالا کجا برم؟ اشکال نداره. نکن. یادته نکن. آره. رسیدیم که شاید نزدیک. گفتم خیلی نزدیکه 2-3 دقیقه. پیاده هم میتونستیم این قبلا نمایندگی آدی بوده. شما خریدی داشت. آره خالیش کردن ما درجا گرفتیم. همینجا بزن. مطمئن. حالا خودمون. حالا ماشین رو بخوایم خاموش کنیم. فرمون خوش میشه نه؟ خوب میشه. بچه‌ها اینم از کیلومتر ماشین خیلی خفنه، همه چیز دیجیتاله و در ماشین هم اینجوری باز میشه با این دکمه. کلیدش هم پام شکست. هولی شت در برگشت پام شکست. وای امید می‌بینی من چی می‌بینم؟ دستگاه شارژ ماشین داره. امید اسم اینجا رو میذاره انبار. خب ولی قبلا مال آدی بوده درسته؟ دقیقا. مال آدی بوده که اومده از آدی خریده و دوج رمه. این دوج رمه دقیقاً برای بچه‌ها آلمان صاحب قبلیشو میشناسن. اسمش بالا نوشته. مارک راست میگم منم میشناسم. ماگوا یکی از فکر کنم معروف‌ترین ساعت فروش آفرین. آره. ولی خیلی خفنه. نکن چقدر بلنده. وایسا بغلش. تو قدت چقدره؟ 1.90. من 1.83. تو چندی؟ من 1.73. 1.73. آره نکن تا اون بالا میره 2 متر و 80. من بچه‌ها با این قدم به زور دستم تا اینجا میره. یعنی من الان کله من به اندازه فرمون این ماشینه. آره. بعد این ماشین رو داد به تو. چه ماشینی خرید؟ نه 2 تا ماشین به من فروخت فقط چون که جمع کرد تو آلمان رفت آمریکا. کامل رفته آمریکا. بعد چاسی نباشه اینم لیمیتده 9 از 28. الان قیمت همین چقدره؟ این اتفاقا ارزونه. این اینجا چقدر پولشه؟ 60-70,000 یورو. 70,000 تا فکر کنم. 70,000 تا قیمت این. آره. خیلی خوبه. بعد رنگش هم ببینید مخصوصه. همه چیش مخصوصه. آره. این چیه داستانش؟ مثلا از بین نمیره رنگش انگار مثلا همینطوریه. تازه بتونه شده ماشین. خیلی باحاله. من تا حالا تو آلمان ماشین اینجوری ندیده بودم. آره. معمولا تو آمریکا از اینا زیاده ولی تو آلمان نیست. تک تو آلمان. گازی هم هست. موتورشو گازی کرده. که مصرفش بیاد LPG. حالا مصرفش واقعا اومده پایین یا نه؟ چجوریه؟ مثلا هر 100 کیلومتر چقدر پول بدی؟ 25 یورو حتما میدی. هر 100 کیلومتر آره. 25 یورو. خب بریم توی نمایشگاه بچه‌ها. انبار به اینجا میگه انبار. بریم انبار. ما الان اومدیم
انبار امید. یعنی ماشین‌های درجه 4. یه سوال دارم. تو اگه اسم اینجا رو میذاری انبار ماشین درجه 4 مثلا نمایشگاه دیگر اسمشون رو چی میذاری؟ آشغالدونی؟ نه بابا این حرفا نیست. خودم هم خب قبلا ماشینا خیلی ارزون میفروختم. یعنی اول کارم ماشین 1000 یورو. الان تو به اینجا میگه انبار، کلمه انبار برای من تغییر کرده. مثلا انبار چیه الان مثلا؟ خب بهش میگیم انبار چون که خب اینجا معمولا مشتری نمیاد. یعنی ما ماشینامون رو واقعا دیگه انبار میکنیم اینجا چون که اونور جا نداریم دیگه واسه این ماشینا. مثلا ماشینا رو ببینی اینا همه 100,000 یورو، 200,000 یورو، 400 500,000 یورو اون مثلا اینجا اسمارت. داره. اگه گفتی اسمارت چقدر پولشه؟ برابوس من فکر کنم این اسمارت بالا 50 تاست چون دارم میبینم 80,000 یورو پول اسمارت برابوس ماسترپیسه. اگه معمولی می بود قیمتش تقریبا میشد 12,000 یورو. 14 تا چیزی حتما بالای 50 بود ولی امید قیمت رو میگفت بهم 80,000 تا. برابوس مشهورتر یا منصوری؟ بستگی داره. برابوس خیلی معروفه واسه تیونینگ مرسدس دنیا، یعنی برابوس. منصوری واسه سوپرکار. بیشتر واسه سوپرکار، فراری، لامبورگینی و اینا. تو حال کردی؟ گوگل کردم. البته الان هم برابوس اومده تو کار پورشه. جدی؟ آره. فقط پورش؟ آره اینو دارم. یعنی برابوس بیشتر مثلا یه سبک میره جلو ولی منصوری لامبو میزنه. رولز رویس هم برابوس الان چند تا رولز رویس هم برابوس زده ولی خب رو هم رفته. برابوس خب خیلی اسمش گنده است واسه مرسدس. واسه بنز. خب آقا ما تو انبار امید جان یه دونه اوروس داریم. اوروس داریم. این مثلا رولز رویس 300,000 یورو پولشه. من فکر کردم خط نگو تورنکبوت. ببینید انبار دیگه. رنج روور. این رنج روور هم اینم لیمیتد. هولی شت. 280,000 یورو. رنج رووری که 280,000 یورو من تو عمرم ندیدم. من الان گفتم مثلا این الان 50 تا پولشه. نه آقا این 600 اس وی 635 لیمیتد هستش. 150 تا بیشتر از این ساخته نشده. رینگاش مثلا 20,000 یورو پول رینگاش می‌بینی؟ کاربن فایبر. این از این کربونه نیست که من از چین سفارش میدم. اویل نیست. از این اصلا داره. اویل نیست. دیگه چی داری؟ تا دلت بخواد ماشین است. بنتلی، بنتایرا، برابوس جی 800. جی 800 این شنیدم. این خیلی مشهوره. بعد من فکر کنم تو ویدیوی سوپرکار بلوندی. سوپرکار بلوندی رو اینجا اومده تا الان. آره 2 سال پیش اینجا بوده. 2 سال پیش بچا سوپرکار بلوندی هم پیش امید بوده. من اینو تو یک از ویدیوش تو دبی دیدم. جی 800 برابوس خیلی خوشگله. بعد داخلش هم مثل مایباخ میمونه درسته؟ دقیقاً همش تیونینگ دیگه. آفرین همش خیلی ماشین خفنیه. 800 تا اسب بخار. استانداردش 585 تا داره. اسب بخار این الان 800 تا اسب بخار. این قیمتش 330,000 یورو. 330,000 یورو قیمت همین مرسدس بنزی که شما اینجا می‌بینید. دقیقاً. SLS اینم یه رولز رویس ریت دیگه. به این تنچیری خود یه اولد تایمر هستش و یه آودی RSQA. نه چی میگه؟ میگه اون تچی ریخته. مثلا آشغاله. خب بریم نگاه. یه دونه اولد تایمر هستش با یه دونه رویز چه میدونم آن لیمیتد اینه اونو. دیگه مثلا تو امروز اینجایی که میرم تمام ماشینا رو نگاه میکنم من اکثرا فقط پشت میزم نشستم. بغلش هم اولد تایمره. ولی من زیاد تو نخ اولد تایمر نیستم. اولد تایمر وای اولد تایمر خوشگلی هم هست پورشه. آره پورشه خیلی خوشگله. پیش اومده برات مثلا تو ماشین خفن سوار شده باشه لامبو سوپرکار یه هر ماشین. بعد مثلا یه نفر یه چیز بهت بگه از رو حسادت یا اینکه خط بنازه رو ماشینه. حقیقتا خط و مت که نه هیچ وقت چیزی هم که بگن نه. به خودت هم بستگی داره. تو برلین آخه پیش میاد بعضی وقتا. نه اونم ببین آره 100% پیش میاد واسه بعضی مشتریان پیش میاد ولی من این عقیده رو دارم بستگی هم یکم به خودت داره. مثلا تو ماشین که میشینی چه ژستی میگیری. خب اگه مثلا یکی رد میشه مثلا یه لبخند بهش بزنی امکان نداره به تو لبخند نزنن ولی اگه خیلی یوبس بشینی پشت فرمون مثلا خیلی از خود ممنوع بشینی اینطوری فقط نگاه بکنی خب معلومه حال نمیکنن دیگه مردم با SLS فاینال ادیشن. می‌بینی کاپوت ماشین کاربن فایبره. فرق میکنه با SLS معمولی. از این 350 تا ساخته شده تولید شده. 350 تا ما 2 تا از اینا داریم یکی اینجا یکی اونجا. یعنی 348 تا بیشتر تو دنیا نیست بعد از ما 2 تاشو داریم. بنتلی کانتیننتال جی تی 8 سیلندر. پانامرا این پورشه پانامرا اسپورت توریسمو توربو اس. تیونینگ شده؟ نه. اوکی برای قیمتش 200,000 تا. 200,000. نوه. بعد یه سوالی دارم مثلا اون خریداری که میخواد بیاد اینجا چرا اینو نمیره از نمایندگی بخره؟ ما زیر قیمت نمایندگی هستیم تو. آره قیمت نمایندگی واسه ماشین 240,000 تا پولش بوده. یه مشتری ماشینو خریده بعدش زیاد با ماشین حال نکرده اومده پیش ما یه لامبورگینی خریده. اینو گرفتم. پس این ماشین مثلا در حد 9 نیست در حد 9 نسبتا 9 فکر کنم نمیدونم چقدر کیلومترها رفته. 2400 2400 رینگاش طلایی بودن مشکیشون کردن. حالا یه سوال من دارم
میگم. بچه‌ها تصور کنید یارو اومده این ماشین رو نو خریده، آره. 2000 کیلومتر رفته. خب 40 تا ضرر، بیشتر ضرر کرد. ما که زیر 200 تا خریدیم ازش. بعد من پیش امید یه لامبو دیگه، امید جان این پورشو من دوست ندارم، این لامبو رو میخوام بخرم، این کلیدش. بعد مثلا امیدم ازش خب تو هم خب حتما از این بیشتر زیر خریدی دیگه. یه 60 تای روی این ضرر کرد. آره یه 60 تا ضرر کرد لامبو رو خرید. 60 تا واسه 2000 کیلومتر. امیدم یه بنتلی دیگه. آره این نسبتا ارزون ماشین 124000 یورو، 60000 کیلومتر راه رفته. آره این خیلی ارزونه. فقط 124000 یورو. 3 تا تسلا میشه. آره خیلی ارزونه. بچه‌ها اینجا قسمت تعمیرگاه اینجاست، قشنگ معلومه. البته تعمیرگاه که میگیم یعنی مثلا فقط کارهای تیونینگ خودمون رو اینجا انجام میدیم. خب مثلا ماشینا رو مثلا به منصوری تبدیل میکنیم یا نوویتک و اینا، همه کارا رو اینجا انجام میدیم. شما انجام میدید مثلا یه ماشین رو به منصوری تبدیل کنید؟ انجام میدید کاملا اینجا انجام میدیم. ولی خطواتش رو از خود منصوری این ماشین باز شده تصادفی نیستش، قطعه‌هاشو باز کردیم از اون ماشین. حتی شاید باید اتفاقا همین جا باشن قطعه. حالا الان ببینیم چی داریم هنوز اینجا. مازراتی گران توریسمو داریم اینجا 0 کیلومتر جدید. یه بنز SLS دیگه. ایول. لامبورگینی اوروس رنگ تیفانی بلو. منصوری؟ نه استاندارده. حالا خیلی خوشگله. ولی اتفاقا بیا ببین قطعه‌های این اونورن. مثلا رولز رویزه. آره رولز رایس. مثلا دیدی مثلا چیز ماشین عوض که میشه، کاپوت ماشین رو که عوض می‌کنیم ما کاربن فایبر میشه. خب به خاطر همین دیگه. الان اینو بازش کردیم قطعه اون جلو هم اتفاقا. بریم ببینیم قطعه رو. یه دونه BMW هم اینجا هست. BMW 700 یه پورشه اول تایمر دیگه. این مکلارن 911 سیه اول تایمر. فکر کنم ولی قیمت نداره، فکر کنم 20 تا. نه 100 تا. 100 تا؟ این مکلارن 765 امید مکلارن چقدر جلوش جا داره. این خب فراری 296 این قطعه‌های ماشینن که الان داریم رو سفید سوار می‌کنیم. بچه‌ها قطعات ماشین رو یاد ببینید. آقا این کاپوت ماشین منصوریه مثلا می‌بینی؟ آره. بعد الان یه سوال دارم. قطعات ماشین قدیمی رو در آوردن. آره. خب بعد این قطعه ماشین این مستقیم شما از منصوری خریدید. آره دقیقاً. اوکی. یعنی منصوری همیشه نمیبنده؟ بستگی داره. بعضی پروژه بستگی داره. بعضی پروژه‌ها که مثلا خیلی بزرگ خیلی خفنن مثل اون اوروسه که دیدیم، اونو تو خود کارخونه منصوری انجام دادن. ولی بعضی کارا که یکم آسون‌ترن خودمون اینجا انجام میدیم. و همین 1000 یوروی پولشه کردم دستته. من میذارم سر جاش. پشیمون شدم. نه 60 میلیون. بیاید بچه‌ها بیاید. 500 یورو. آره. همین 500 یورو پولشه. بعد با یه چسب گیر میشه. ولی خب همین 500 یورو پولشه. همین 500 یورو پولشه. 500 یورو میشه چقدر؟ 5 هفته 35 میلیون پول اینا. تقریبا. ببین یه دونه از این با یه دونه از این خب با این. خب البته نه اونجا این یه ثانیه اینو بگیر شما. اینو میذارم سر جاش. اینو این پول به تسلا. اونم نه. یه چیز جالب‌تر. اینو این پولی فرایدم. حسابشو فکرش. بچه‌ها اینو این خب این دوتا پولی فرایدم. یه پراید. الان یه پراید ما تو دستمون گرفتیم. مواظب باش نیافته از دستش. و اون پایین چند تا پرایده؟ اون پایین دیگه کارخونه ایران خودرو. ببین از یه ماشین دیگه هم جالب دارم بهت نشون بدم همینجا که تازه کارش رو تموم کردیم. این برابوسه. وایسا GLE 63 AMG برابوس بعد باشه درسته؟ این الان شده GLE 800 ولی خیلی درست گفتی. GLE 63 برابوس بیس ماشین بوده. اوکی بعد کردنش GLE 800. این 800 هولی شت دقیقاً شبیه اون بنتلی است. بچه‌ها توی ماشین رو ببینید. متاسفانه نمیشه به ایرانی گفت ولی خیلی خوبه. وای آقا اصلا توی این ماشین زمین تا آسمون با تمام مرسدس بنزایی که من دیدم فرق داره. من حتی توی GLE 63 AMG هم نشستم رانندگی کردم. توش زمین تا آسمون فرق داره. مثلا این تو میشینی انگار مثلا من رفته تو دیزنی لند. می‌دونی چی میگم؟ حتی اینجا رو ببین. آره اصلا دیزاینش خیلی خوشگله. خیلی خفنه. بعد اینا همه رو خودتون انجام بدید. همه خودمون آره. همه کار می‌کنیم. کیفیتی رو از خودمون. امید خب توی آلمان امیدی که مثلا هیچی نداشته اومد توی آلمان انجام داده. بله. فقط می‌تونم آقا ریسپکت بزنم تمش. قربونه. بعدم از داخل ماشین و واقعا خیلی خفنه. اصلا خیلی میزنش باحاله. من خیلی باحال حال کردم. چی نوشته 55 AMG یعنی چی؟ 55 شماره 55. این ماشین هم لیمیت شده است؟ همشون لیمیتده. همیشه لیمیتد. من تا حالا G63 AMG لیمیت شده ندیدم. نه تقریبا تو همون مایاست. فقط ما سریعتر از برابوس هم تحویل میدیم ماشینا. یعنی این نمایش‌های دیگه هم این قابلیت رو دارن که با این برندهای معتبر اینجوری کار کنن. بستگی داره. خب خیلی تلاش کردن. مثلا همه اجازه ندارن مثلا رو ماشین کار بکنن. مثلا خیلی‌ها فقط میخرن و میفروشن ماشینا رو. ولی ما مثلا اجازه داره منصوری و نوویتک کنم خودمون انجام بدیم. بعد استاندارد خاصی باید داشته باشی که این اجازه رو بگیری. آره دیگه استانداردی باید باشه. باید قبولت داشته باشن. میان چکت میکنن میبینن. آره این همه چیز الکی به دست نمیاد. نه واقعا این راست. میگم دراز مدت باید فکر بکنی. بچه‌ها یاد بگیرید یه ذره. امیدوارم که ویدیو
هم آموزشی بوده باشه هم ما هم هنوز اول کارمونه، ما هنوز خیلی برنامه داریم. خب این بود از ویدیو امروز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. امید جان میدونم که خیلی سرت شلوغه. نه بابا ولی دست مرسی درد که نکنه وقتی که اومدی، برام وقت گذاشتی از برلین اومدی تا اینجا. چقدر راه بود؟ 6 ما ساعت نزدیک به تقریبا 8 ساعت. بعد اتوبان بسته بودن. با تسلا 12 ساعت. با تسلا 8 ساعت. اتوبان بسته بودن 2 ساعت و نیم معطل شد. دیدم تو استوری اتفاقا. ما داشتیم با لپتاپ فورتنایت بازی می‌کردیم. خیلی ممنون که اومدی. امیدوارم بهت خوش گذشته باشه. واقعا افتخار می‌کنم به دمت گرم. مرسی واسه همه چیز. و بچه‌ها این ویدیو که ما گرفتیم امیدوارم که یه ویدیویی بوده باشه که هم یه ذره آدم اطلاعاتش بره بالا. مثلا من خودم کلی چیز زیاد گرفتم. همین که یه ذره ویدیوی انگیزشی بوده باشه. امیدم از صفر شروع کرده به اینجا رسیده و اگه امید تونسته پس چرا من نتونم؟ چرا یکی دیگه نتونه؟ چرا شما نتونید؟ امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. چنل امیدم براتون میذارم تو دیسکریپشن. ویدیوهاش به زبان آلمانیه ولی خب قول داده که ترجمه فارسی هم به زودی بیاره و شاید هم یه چنل فارسی بزنه. ان شاء الله. درسته؟ دمتون گرم. عشق من عشق بگید و تا یه ویدیو دیگه. بای بای.